این گوسفند من کجا شده باشد؟ دیروز همراه رمه بود. کجا شدی حیوان؟ سلام علیکم. علیکم السلام. سازه که خوبه؟ شکر. اکه گوسفند سیاه مناگم کرده ما دیروزه. نده باشین یکون جدا. نه ندام. من سکه خوب. این ها گوسفندم کو؟ چه؟ سلام علیکم. علیکم سلام. هزار آمد که من همین گوسفند ایدی روزه کفتستم. خیلی افتشه هزار آمد که. بچه چه خیلی گوسفندی تا نه وای سهرو آوردمش بگی دست ها. برادر گوسفند ما ایدی روزه میره گم کردگیم. بچه اتنسا بگی دست سر. بچه همین گوسفندی ما کجا میبرشم؟ من دو روزی بگی دست گفتستم ما. یک همین گوسفند خدمه. چی گپای؟ چی جان جول دارین شما؟ چی گپای؟ من شما را فهمونش می. چی گپای؟ همین گوسفندی ما. همین اکا صاحب شده سنشا. بچه گوسفندی ما چه خیلی تا بگی دست. یک مینوت بسین صبر کنین. یک مینوت. شما آروم یک مینوت بسین. گوسفندی تا؟ گوسفندی ما سر تا. یک مینوت. اینا دکتر خودش اومده است. یک آدمی دانا عاقل با سواد اومده است. دکتر بخشش یک لحظه وقت شما میگیریم. سلام علیکم بچه‌ها. و علیکم السلام. اینجا چی گپه؟ این اینجا دمی گوسفند این برادر میگه که ایمای این برادر میگه که ایمای من اینجا هیچ نفهمیده سم گفتم یک آدم باعث شما چی میگین اینجا؟ این مسئله جدیه. این کاری نه تیای نه ما نه او. این کاری خوبترش پیش قاضی میریم. چی حکم کنه همون میشه. شما روزین بچه‌ها. میریم بچه‌ها. بچه‌ها یک مینوت بستین، یک لحظه بستین. سلام علیکم. و علیکم سلام. مرحمت. محترم خوزی. یه مسئله جدی قطعی اومدیم نزدتون. مرحمت خانه دروید مصلحت میکنیم. بیاین بچه‌ها بیاین. محمد باید شدی را بیاین. کنی بچه هم گپ زنه چی مشکلی دارید؟ محترم قاضی این دو برادر دعوا دارن. مشکلی ما همیه. کی میگه یک کش میگه که گوسفند ایمای، دیگرش میگه که ایمای. ما قطعی دکتر بختیار خواستیم که همین مسئله را شما قضاوت کنین پیش شما اومدیم. چی مصلحت میتین شما؟ کنی بچه ها گپ زنه صاحب اصلی گوسفند کیست؟ محترم قاضی صاحب اصلی گوسفند مایم. محترم قاضی دروغ میگه ایما. چی دروغ میگی؟ الله شرم دار صاحب گوسفند مایم. ما ایما. در پیش قاضی دروغ گفتی تو. برای تو دروغ گفتی. ای گوسفندی ما یکا. ایما. بچه‌ها بس نکنین یک لحظه بسین. محترم قاضی استودگی خودش دروغ گفته. یک لحظه بسین. محترم قاضی خودش میبینه مسئله را حل میکنه. کنی بچه هم اثبات کنه که خیلی همه گوسفند از شماست. محترم قاضی این گوسفند مرا دو جای جگرش سراخه. بچه جان گوسفند رو کشید تفتیش کنید. خوب شده است محترم قاضی. بچه جان از کجا دانسته که جگر گوسفند شما دو جا سوراخ است؟
ای گوسفنده ده فرزندش مردگی